درمان پوست مرغی یا کراتوزیس پیلاریس. توی پست قبلی در مورد اینکه این در واقع بیماری نیست، یک حالت خوشخیمیه که فضای فولیکولار ملتهب میشه، قرمز میشه و از طرفی مسدود میشه. خب ما در واقع اینجا یک سری ملاحظات بهداشتی داریم. اینکه افرادی که پوست خشکی دارن، اینها نباید با آب گرم، با آب خیلی گرم استحمام بکنن، چون معمولا صابون، لیف، کیسه حموم مخصوصا همراه آب گرم میتونه خشکی پوست رو تشدید بکنه و چربی پوست رو کم بکنه و اون حالت پوست مرغی تشدید بشه. پس چیزی که اهمیت داره که این ملاحظات بهداشتی حتما باید رعایت بشه و در کنارش یک سری داروهایی هستن که توی مرحله اول یه سری نرم کننده یا امولینت هایی رو تجویز میکنیم که اینا حاوی نرم کننده ها هستن در کنار یه سری از لایه بردارهای خیلی ملایم، مثل ترکیباتی که اوره 20% دارن یا یه سری از ترکیباتی که توی داروخونه ساختنی هستش که حاوی سالیسیلیک اسید، لاکتیک اسید یا گلایکولیک اسید با غلظت‌های ملایم مثل 3-5% استفاده میشه. اینا روی قرمزی پوست تاثیر ندارن، فقط زبری و خشونت پوست رو کم میکنن، نرم میکنن. توی مرحله دوم از رتینوئیدهای موضعی مثل آداپالن یا ایزوترتینوئین استفاده میشه، پامادهای ترتینوئین، که این میتونه در واقع یه خاصیت لایه برداری داشته باشه و در کنارش مثلا یک سری از کورتیکواستروئیدهای ملایم تا متوسط مثل مومتازون استفاده میشه، مخصوصا توی داروهای ترکیبی. و تو مرحله سوم از داروهای سیستمی که ترتینوئین، ایزوترتینوئین استفاده میشه یا در کنارش میشه مثلا تاکرولیموس موضعی هم استفاده کرد. معمولا توصیه میشه که توی بحث لیزر یا لیزر تراپی هم وارد بشن، مخصوصا لیزر موهای زائد خیلی میتونه کمک بکنه. یه کرمی توی داروخونه است به نام کراپیل، برای برگشتگی مو خیلی اهمیت داره و معمولا کسایی که موهای خودشون رو شیو میکنن، چون نوک مو تیز میشه، این در واقع چون محیط فولیکولار مسدود شده توسط کراتین، این از زیر پوست میره و زیر پوست خودشو نشون میده. این در واقع کراپیل با وجود لایه برداری که داره و لاکتات آمونیومی که داره، باعث میشه که این برگشتگی مو از بین بره و از زیر پوست حس بشه، مخصوصا توی نواحی بیکینی میتونه تاثیر خیلی خوبی داشته باشه.